اکوکوک براتون آموزش یه عصرونه فوق‌العاده لذیذ که 3 سوت حاضر میشه رو آماده کرده. همراه اکوکوک باش. 2 عدد تخم مرغ، 1 پیمانه شیر و نصف قاشق چایخوری نمک رو با هم مخلوط کنید. یه پیمانه آرد اضافه کنید و خوب با هم ترکیب کنید. در آخر هم نصف پیمانه جعفری خرد شده داخلش بریزید. کف تابه رو چرب کنید و یه ملعقه از مواد بریزید و کف تابه پخش کنید. زیر و روش کنید تا 2 طرفش کمی خودشو بگیره. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. سمتی که سبزی کمتری داره چند قاشق پنیر پیتزا بریزید و مثل فیلم بپیچید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. و در آخر روی حرارت بذارید تا سرخ بشن و پنیرشون هم ذوب بشه. بفرمایید، عصرونه لذیذ ما آماده شد. حتما درستش کن، مطمئنم عاشقش میشی. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.